سلام، دستتون شاد باشه. من غزاله هستم. به کانال یوتیوب مارما موومنت خوش اومدید. در این سری ویدیوهای آموزشی قرار هست با هم آسانه‌های یوگا رو از پایه قدم به قدم یاد بگیریم و از مسیر زیبای یوگا لذت ببریم. امروز قرار هست با هم وضعیت آدو موکا شواناسانا رو یاد بگیریم که از آسانه‌های مهم و اصلی در یوگا هست. ما از این آسانا در سیکل‌ها و جابجایی بین آسانه‌ها زیاد استفاده می‌کنیم. شاید با اسم این آسانا زیاد روبرو شده باشید. یادمون باشه که اگر این آسانا رو با الاینمنت صحیح انجام بدیم، از آگاهی که تو بدنمون نشسته میتونیم برای آسانه‌های پیشرفته استفاده کنیم. این آسانا وضعیتی راحت هستش، وضعیتی ساده هستش. با این حال درونش نکات بسیار ریزی داره که ممکنه برای خیلی از افراد پیدا کردن اون نکات به راحتی نباشه. ممکن هستش یک نفر خیلی راحت بتونه این آسانا رو پیدا کنه، ولی یک نفر ممکن هستش که نیاز باشه سالها تمرینات منظم داشته باشه تا انعطاف قدرتش بالا بره، آگاهی تو بدنش بنشینه تا بتونه این وضعیت رو به دست بیاره. فقط یادمون باشه که همیشه تمرینات رو آگاهانه و با صدای بدن انجام بدیم. هر زمان که نیاز دونستیم وضعیت رو برای خودمون اصلاح و آروم بکنیم. یادمون باشه که اگر برای انجام این وضعیت احساس میکنیم دستامون درد میکنه، تو ناحیه مچ دست‌ها، شانه، ستون فقرات درد، آسیب، جراحتی هستش. اگر در ناحیه لگن یا اندامهای داخل شکممون مشکل خاصی داریم، اگر فشار خون بالا و یا مشکلات قلبی داریم و یا در چشممون مشکلاتی مثل گلوکوم هستش، حتما قبل از انجام تمرینات با پزشک مشورت داشته باشیم و تمرینات رو برای خودمون اصلاح کنیم و آگاهانه انجام بدیم. همینطور خانم‌هایی که در دوران بارداری هستن، تمرینات رو زیر نظر مربی متخصص بارداری انجام بدن. برای تمرینات امروز میتونیم در کنارمون آجر یوگا، پتو یا کوسن داشته باشیم که اگر نیازمون شد برای اصلاح وضعیت ازشون کمک بگیریم. و خیلی خوب هستش که قبل از اینکه تمرینمون رو شروع بکنیم مچ دستامون رو گرم و آماده کنیم. همچنین میتونیم از تمرینات کششی مثل کت کو که من قبلا آموزششون رو توی کانال قرار دادم استفاده بکنیم تا با بدنی آماده وارد این وضعیت بشیم. بریم که با هم تمرینات امروز رو شروع کنیم. این وضعیت در زبان سانسکریت بهش آدو موکا شواناسانا گفته میشه. آدو به معنی به سمت پایین، موکا به معنی صورت و شوان به معنی سگ هستش. آسانا هم به معنی وضعیت که به این وضعیت میگیم سگ سر پایین. بدن ما شبیه سگی هستش که سرش به سمت پایینه که در انگلیسی بهش downward dog، downward facing dog یا down dog هم گفته میشه. ما برای ورود به این آسانا میتونیم از وضعیت‌های مختلفی شروع بکنیم که خب راحت ترینش وضعیت 4 دست و پا تیبل پوز هستش. من قبلا آموزش وضعیت 4 دست و پا رو به طور کامل توی کانال قرار دادم. اگر با این آسانا آشنایی ندارید میتونید برگردید و با ویدیوی مربوط به این آسانا تمرین داشته باشید که آگاهی حرکت توی بدنتون بنشینه. پس بیایم روی متمون یا زیراندازمون تو وضعیت 4 دست و پا. میایم تو وضعیت 4 دست و پا فاصله دست و پامون رو تنظیم میکنیم. این فاصله برای ما خیلی مهم هستش چون دقیقاً همون فاصله هستش که تو وضعیت داونوارد داگ بهش نیاز داریم. تو وضعیت 4 دست و پا مچ دست‌ها زیر شونه، زانوها زیر لگن هست، فاصله دست‌ها عرض شونه، فاصله پاها عرض لگن. انگشتان دستمون به هم نچسبیده، انگشتان به سمت جلو هست، انگشتان از هم فاصله دارن. انگشتان به سمت بیرون نچرخن. کامل انگشتا به سمت جلو باشه طوری که وقتی انگشت میانی رو امتداد میدیم به مچ دستمون میرسیم.
با همین وضعیت با دستامون زمین رو فشار میدیم. آرنج‌هامون رو صاف میکنیم. آگاهیمون رو به سمت بازوها میبریم. چرخش خارجی میاریم تو بازوها. چشمی آرنج به سمت جلو میچرخه. پشتمون رو صاف و کشیده میکنیم. گوش از شانه دور. گردن در راستای ستون فقرات. نگاهمون خیلی راحت به سمت زمین. نافمون رو به سمت داخل میکشیم. عضلات کارمون رو فعال میکنیم. دنبالیشمون رو به سمت عقب میکشیم. از تاج سر خودمون رو به سمت جلو میکشیم. زانوهامون هم که زیر لگن هست. فاصله پاهامون عرض لگن. پاهامون موازی همدیگه قرار گرفته. روی پاهامون روی زمین هستش. حالا میخوایم از وضعیت 4 دست و پا وارد وضعیت داونوارد داگ بشیم. خیلی خوب هستش که قبل از اینکه وارد وضعیت اصلی بشیم یک کمی خودمون رو گرم بکنیم. تو همین وضعیت آرنج هامون رو زمین بذاریم به جای کف دست هامون. ساعد هامون روی زمین میاد. حالا یه دم بگیریم. با بازدم شانه هامون رو عقب بکشیم. میتونیم زانو هامون رو عقب تر ببریم. آروم آروم بریم پایین. پیشونیمون رو اگر راحتیم روی زمین بذاریم. اگر سختته میتونیم پیشونیت رو روی پتو یا روی کوسنی قرار بدیم. شبیه وضعیت پاپی پوز هستش. دم بگی تو همین وضعیت با بازدم سینه و زیر بغلت رو به سمت پایین بکش. باسنمون بالای زانومون باشه. عقب نره. دم. بازدم. کشش رو احساس کن. تو بدنت نفس بکش. خودت رو تماشا کن. دم بگیر. بازدم. همه تنش ها رو به سمت زمین رها کن. یه دم دیگه. بازدم. حالا از همینجا انگشتان پامون رو بچرخونیم روی زمین بذاریم. گوش از شانه ها دور بشه. فضا باز بشه. نگاهمون رو جلو بکشیم. آرنج هامون رو از زمین بلند کنیم. حالا با فشار پاهامون به سمت زمین باسنمون رو بکشیم به سمت بالا. زانوهامون رو جدا کنیم. میریم تو وضعیت داونوارد داگ. ولی فرم داونوارد داگ اینجا برای ما مهم نیست. فقط میخوایم خودمون رو تو این وضعیت تماشا کنیم. ببینیم چه حسی داریم. خودمون رو کمی تو این وضعیت جابجا کنیم. زانوهامون رو خم و صاف کنیم. پاشنه، پنجه. ببینیم تو پامون چی حس میکنیم. همینطور میتونیم شونه هامون رو بالا پایین کنیم. کمی خودمون رو توی این وضعیت جابجا کنیم. میتونیم لگنمون رو بچرخونیم. به سمت چپ و راست جابجاش کنیم. و اینکه تنمون رو عقب و جلو بکشیم. اجازه بدیم بدنمون آگاه بشه، بیدار بشه. کمی خودت رو توی این وضعیت جابجا کن. خودت رو تماشا کن. ببین امروز چه حسی داری. حالا آهسته زانوهات رو زمین بذار. یا تو وضعیت 4 دست و پا یه دم بگیر. بازم تنت رو عقب بکش. راحت بشین. کمی مچ دستات رو رول بکن. خستگی تو دستت نمونه. دستت آروم بشه. سپس دوباره برمیگردیم تو وضعیت 4 دست و پا. تمرینمون رو میخوایم از خود وضعیت 4 دست و پا شروع کنیم بریم تو وضعیت داونوارد داگ. خب پس میایم وارد وضعیت 4 دست و پا میشیم. دوباره فاصله دست و پامون رو تنظیم میکنیم. مچ دست زیرشون، زانو زیر لگن، پشتمون صاف و کشیده، گردن در راستای ستون فقرات. با دستامون توی زمین ریشه میکنیم. انگشتان پامون رو میچرخونیم روی زمین، فشار میدیم. حالا با فشار دستامون و انگشتان پامون آروم لگنمون به سمت عقب و بالا میکشیم. زانوهامون از زمین جدا میشه. وارد وضعیت داونوارد داگ میشیم. میخوایم فرممون رو تو وضعیت داونوارد داگ پیدا کنیم. تو وضعیت داونوارد داگ فاصله دستا عرض شونه هست. فاصله با عرض لگن. عرض لگن از عرض شانه کمتر هستش. آگاهی تو ببر به سمت دستات. انگشتان دست از هم فاصله داشته باشه. به هم نچسبیده باشه. و جهتشون به سمت جلو باشه. طوری که انگشت میانی در راستای مچ دست و در راستای شانه باشه.
با دستات زمین رو فشار بده. آرنج‌هات نباید خم بشن و از هم دیگه دور شن. آرنج‌ها باید صاف باشن. اگر آرنج‌هات خم شده یعنی فشار تو دستات به اندازه کافی نیست، پس با دستات زمین رو فشار بده. زمین رو از خودت دور کن. شونه‌هات رو عقب بکش. تو این وضعیت شونه‌هامون نباید جلو باشه، باید شونه‌هامون رو عقب بکشیم. نگاهمون به سمت عقب، به سمت ران پا. گوشت در راستای بازو. دوباره با دست زمین رو فشار بده، شونه‌هاتو عقب بکش. حالا باسنتو بکش به سمت بالا که بتونی پشتتو صاف و کشیده کنی. تو این وضعیت نباید کمرمون گرد بشه قوز کنیم یا از اون سمت شکممون پایین بیفته، گودی بیاد پایین کمرمون. تو این وضعیت باید پشتمون کامل صاف و کشیده باشه. حالا آگاهیتو میبری به سمت پاهات، پاشنه پاهاتو به سمت زمین میکشی. خودتو تو این وضعیت چک کن. اگر دیدی که سخت هست پشتتو صاف نگه داری، شونه‌هات جلو میره، پشت پاهات درد میگیره، فشار زیادی به ستون فقراتت وارد میشه و پاشنه پاهات به زمین نمیرسه، هیچ مشکلی نیستش. این به دلیل این هستش که انعطاف عضلات پشتی ما کم هست. به مرور زمان که تمرین میکنیم با بالا رفتن انعطاف میتونیم راحت‌تر خودمون رو اصلاح کنیم. برای اینکه وضعیت رو بر خودت آروم‌تر کنی، یکی از کارهایی که میتونی انجام بدی این هستش که زانوهاتو خم بکنی. زانوهاتو خم میکنی، شکمتو به سمت ران پا میکشی. دوباره با دستا زمین رو فشار بده، شونهاتو عقب بکش، باسنتو بکش به سمت بالا. خم کردن زانو به تو این امکان رو میده که بتونی پشتتو صافتر نگه داری. حالا آگاهیتو ببر به سمت پاهات، آروم آروم با بازدمت اگر تونستی پاشنه پاتو به زمین نزدیک کن. نشد هیچ مشکلی نیستش. به مرور زمان میتونیم پاشنه پاهامون رو به زمین نزدیک کنیم و زانوهامون رو صاف نگه داریم. هر جا هستی توی وضعیت بمون، نفس بکش. دم، در راستای ستون فقرات پشتتو صاف کن، بازدم، باسنتو بکش به سمت بالا. اگر راحت بودین، زانوتون صاف بود، میتونی پاشنه پاتون کم کم به زمین نزدیک کنید و روی زمین قرار بدید. فقط وضعیت رو انتخاب کنیم که بتونیم پشتمون رو صاف نگه داریم که به ستون فقرات فشار زیادی وارد نشه. توی این وضعیت نباید پشتمون جمع بشه، کتفا به هم نزدیک شن. پس آگاهیتو ببر به سمت بازوهات، یک چرخش خارجی اکسترنال روتیشن بیار تو بازوهات. به این فکر کن که بازوهاتو میخوای به سمت بیرون بچرخونی. با این کار کتفاتو از هم دیگه دور میکنی، پشتت باز میشه. همینطور سرت نباید آویزون بیفته به سمت زمین. با دستات زمین رو فشار بده، آرنجاتو صاف کن، گوشتو به سمت شونه‌هات بکش. حالت الیویشن توی شونه‌ها میاری. دم، پشت صاف، بازدم. در راستای ستون فقراتمون دم میگیریم، انرژی رو تو بدنمون جاری میکنیم. بازدم، آهسته تمام تنش‌ها و کشش‌هایی رو که احساس میکنیم رها میکنیم. یک بار دیگه دم بگیر. با بازدم آهسته زانواتو زمین بذار، برگرد تو وضعیت 4 دست و پا. دوباره دم بگیر، بازدم لگنتو بکش عقب. تو هر وضعیتی که راحت هستی بشین و استراحت کن. حتما مچ دستامون رو رول بکنیم که خستگی تو دستامون جمع نمونه. حالا اگر دیدیم که وضعیت داونوارد داگ فشار زیادی به ما وارد میکنه و ما تو این وضعیت راحت نیستیم، میتونیم به چند طریق وضعیت رو برای خودمون اصلاح کنیم. یکی از روش‌ها استفاده از ابزاری مثل آجر یوگا هست. 2 تا آجر یوگا برمی‌داریم و جلوی متمون به فاصله عرض شونه قرار میدیم. کف دستامون رو روی آجر میذاریم و میایم تو وضعیت 4 دست و پا. یعنی به جای اینکه تو 4 دست و پا دستامون روی زمین باشه، کف دستامون روی آجره، یک ارتفاعی میدیم به دست. پس وضعیت داونوارد داگ رو میتونه برای ما راحت تر کنه وقتی که دستهای ما بالاتر از سطح زمین باشه. حالا اینجا با فشار دستام به سمت زمین
و انگشتان پام لگنمو میکشم به سمت عقب و بالا، میرم تو وضعیت داونوارد داگ. خودمو چک میکنم، شونه‌هامو عقب میکشم، باستنمو میکشم بالا، تو پشت پاهام نفس میکشم، دم، بازدم، آروم زانومونو برمیگردونیم روی زمین میذاریم و میایم تو وضعیت 4 دست و پا. سپس لگنمون رو عقب میکشیم و خیلی راحت میشینیم. همینطور ما میتونیم از آجر یوگامون برای ساپورت سرمون کمک بگیریم که تو وضعیت داونوارد داگ فشار زیادی به گردنمون وارد نشه. چه کار میکنیم؟ میایم تو وضعیت 4 دست و پا و یک آجر با ارتفاع بلند زیر سینمون قرار میدیم. فاصله دست و پامون رو تنظیم میکنیم. با دستامون تو زمین ریشه میکنیم. حالا با فشار پاهامون به زمین لگنمون رو میکشیم عقب بالا، میریم تو وضعیت داونوارد داگ. شونه هامون رو عقب میکشیم و سرمون رو به آجرمون تکیه میدیم. میبینیم توی این وضعیت راحت‌تر هستیم، فشار کمتری به گردن وارد میشه، گردن رهاتره. دم و بازدم داریم در راستای ستون فقرات. باسنمون رو عین قله میکشیم به سمت بالا. حالا اگر توی این وضعیت اذیت میشدی، میتونی زانوهاتو خم بکنی، شکمتو به سمت ران پات بکشی. اگر بازم بهت فشار میومد، میتونی از اون یکی آجرت کمک بگیری. یک آجر بین ران پا و شکم قرار بدی که توی این وضعیت راحت تر باشی. دم، بازدم. اگر هم که نه توی این وضعیت راحت بودی، نیازی به خم کردن پات نبود، زانوهات صاف باشه، پاشنه پاتو به زمین بکشی، کف پاتو رو زمین قرار بدی. ببین چه وضعیتی برات راحت تره، اون انتخاب کن. برای برگشت دم میگیریم، با بازدم آروم زانومون میاریم پایین، میریم تو وضعیت 4 دست و پا و خیلی راحت میشینیم و مچ دستامون رو رول میکنیم. یادمون باشه که مثل تمام آساناها این وضعیت رو هم با صدای بدن و آگاهانه انجام بدیم. هر جا نیاز بود وضعیت رو بر خودمون اصلاح کنیم. به مرور زمان که انعطافمون بالاتر میره، ما میتونیم این وضعیت رو عمیق‌تر انجام بدیم. و در کل این آسانا باعث انعطاف ستون فقرات، باعث کشش در پشت پاها میشه و به اصلاح فرم بدن کمک میکنه. باعث تنظیم گردش خون در بدن میشه و ما احساس شادابی و سرزندگی میکنیم. امیدوارم آموزش امروز براتون مفید بوده باشه. خیلی خوشحال میشم که این کانال رو سابسکرایب داشته باشید و اگر سوال و نظر و پیشنهادی بود برام حتما به صورت کامنت زیر ویدیو قرار بدید. عشق و سپاس. نماسته.